چرا وقتی میتونیم محاسبات حقوق و دستمزد رو توی چند دقیقه انجام بدیم بعد بیایم و چند روز براش وقت بذاریم؟ ما یه فایل اکسلی رو تنظیم کردیم که شما فقط نیاز توی جدول داده‌ها اطلاعات مربوط به پرسنلتون و کارکردشون رو وارد کنید. در نهایت به صورت خودکار 0 تا 100 تمام محاسبات حقوق و دستمزد، همچنین بیمه مالیات و حتی پایه سنوات رو انجام میده. در نهایت میتونید بیاین و با زدن کد پرسنلی اون کارگرتون یه فیش حقوقی رو به این صورت براش تنظیم کنید و در اختیارش قرار بدید. ضمناً یه بخشی داره به نام لیست پرداخت که اطلاعات پرداخت کارگران رو شامل میشه، محاسبات عیدی، پاداش و مالیاتش رو تماماً محاسبه میکنه و در پایان هر ماه ثبت یا سند حقوق و دستمزد رو هم به شما نشون میده که میتونید از اون استفاده کنید. برای تهیه این فایل فقط نیازه که این پست رو لایک کنید و زیر همین پست کلمه اکسل حقوق رو کامنت کنید تا خودکار لینکش برای شما ارسال بشه.